تلفنش خاموشه. تو ازش پرسیدی داره کجا میره؟ ازش پرسیدم ولی نگفت. تفنگم با خودش برد. از این میترسم که اگه اون دوتا بکشنش من چی کار باید بکنم؟ حامد خون جلو چشاشو گرفته و همه اینا به خاطر اون آیسانه. دارم بهتون میگم اگه آیسان باعث بشه حامد کاری بکنه من یکی ولش نمیکنم. اون بیچاره دیگه چی براش مونده که تو هم ولش نمی کنی؟ دست از سرش بردار. این همه اتفاق وحشتناک برامون افتاده، بعد شما هنوز به فکر دخترتونی. نمیبینین جون شوهر من در خطره؟ حامد پسر ناتنی شماست نه؟ یا فقط آیسان دختر تنیتونه که بابا رو فرستاد سینه قبرستون و الان هم میخواد جون شوهر منو بگیره؟ آخه من چقدر بدبختم. شوهرم که رفت، الانم که بچه‌ام شدن دشمن جون هم دیگه. که چی بشه؟ همش به خاطر دلسوزیاتونه که آیسان با آبروی هممون بازی کرد. بابا که رفت الانم نوبت حامده. من تا اینجاشم فکر کردم که اگه حامد چیزی بشه من की गली में मर जाना इश्क है।